خب یه توضیحی بدم که برج خلیفه چیا داره. خب تو این قسمت که لابی شرکت قرار داره، از سمت چپ به راست رستوران آرمانی قرار داره که تو طبقه اول و دومه. از اینجا هم به بالا میشه آرمانی رزیدنس. حالا تو این طبقه خاکستری رنگ هم تاسیسات و ماشینای خود برج خلیفه قرار داره. حالا از این طبقه تا این بالا میشه همه آپارتمان‌های مسکونی که تو این گوشه سویت‌های آرمانی داریم که سویت‌های خیلی لاکچری خوبیه. حالا بریم بالاتر. خب رسیدیم اینجا. حالا از اینجا به بالا دوباره میشه واحدهای مسکونی، دوباره از طبقه تاسیسات به بالا میشه واحدهای مسکونی که بلندترین طبقه میشه طبقه 108. حالا بریم بالاتر. از طبقه تاسیسات به بالا همه میشه واحدهای اداری. وسط هم یه رستوران خوب با حال و هوای خوب قرار داره. این سمت هم یه تراس خیلی بزرگ قرار داره. حالا از طبقه تاسیسات باز به بالا همه میشه آفیس که بالاترین طبقه آفیس میشه طبقه 154. حالا 6 طبقه بعدی هم برای تکنسین‌ها و مکانیکای ساختمونه و از این قسمت تا این قسمت هم یه فضای خالیه که هیچی توش نیست. حالا از نوک برج تا کف زمین هم 828 متر فاصله داره.